سلام به همه دوستان و همراهان عزیزم. امیدوارم روزهاتون به روشنی نور خورشید و حال دلتون خوش باشه و این رو بدونید که رویاهای شما مقصدتون رو بهتون نشون میدن و تلاشی که انجام میدید مسیر رسیدن به رویاهاتون رو بهتون نشون میدن. پس برای اینکه بدونید مسیر رو دارید درست طی میکنید به تلاش هاتون نگاه بکنید و ببینید چقدر برای رسیدن به خواسته هاتون در تلاش و تکاپو هستید. با هم آماده میشیم برای گرفتن فال امروز. هر نیتی که در ذهنتون دارید، نیت احساسی، کاری، ازدواج، طلاق، هر نیتی که دارید انجام بدید. تا چند ثانیه دیگه میریم سراغ دیوان و من غزل و تفسیرش رو براتون میخونم. خب دوستان، اگر نیت هاتون رو انجام دادیم با هم ببینیم حافظ امروز چطور ما رو راهنمایی میکنه. وقت را غنیمت دان آنقدر که بتوانی، حاصل از حیات ای جان این دم است تا دانی. کام بخشی گردون عمر در عوض دارد، جهد کن که از دولت داد عیش بستانی. باغبان چو من زینجا بگذرم حرامت باد، گر به جای من سروی غیر دوست بنشانی. زاهد پشیمان را ذوق باده خواهد کشت، عاقلا مکن کاری کآورد پشیمانی. محتسب نمی‌داند این قدر که صوفی را، جنس خانگی باشد همچو لعل رمانی. با دعای شبخیزان ای شکر دهان مستیز، در پناه یک اسم است خاتم سلیمانی. پند عاشقان بشنو وز در طرب بازآ، کاین همه نمی ارزد شغل عالم فانی. یوسف عزیزم رفت ای برادران رحمی، کز غمش عجب بینم حال پیر کنعانی. پیش زاهد از رندی دم مزن که نتوان گفت، با طبیب نامحرم حال درد پنهانی. می روی و مژگانت خون خلق می ریزد، تیز می روی جانا ترسمت فرو مانی. دل ز ناوک چشمت گوش داشتم لیکن، ابروی کماندارت می برد به پیشانی. جمع کن به احسانی حافظ پریشان را، ای شکنج گیسویت مجمع پریشانی. گر تو فارغی از ما ای نگار سنگین دل، حال خود بخواهم گفت پیش آصف ثانی. خب دوستان، باید بگم این غزل حافظ در زمان روی کار اومدن و به سلطنت رسیدن امیر مبارزالدین بعد از ابو اسحاق سروده شده که روزگار رو برای حافظ و برای بقیه مردم اون زمان سخت کرده بودش. این غزل با نصیحت به غنیمت شمردن وقت شروع میشه و حافظ میگه تا اونجا که میتونید قدر لحظات عمرتون رو بدونید. حاصل زندگی همین دم هست و روزگار اگر تو رو به کام برسونه در عوض جانت رو میگیره. اما در تفسیر این غزل حافظ در راه رسیدن به هدفتون نصیحت‌هایی برای شما داره و اولین نصیحت هم همونطور که در متن غزل هم بهش اشاره شده اینه که ارزش وقتتون رو بدونید، قدر تک تک لحظه های عمرتون رو بدونید و مراقب باشید که به راحتی، به آسونی لحظه های عمرتون رو هدر ندید. سعی کنید از خطاهای گذشته‌تون درس بگیرید و از تنبلی، از سستی دوری بکنید. راز دلتون رو با نامحرمان در میون نذارید، با هر کسی صحبت نکنید، چون ممکنه افرادی برای شما درد سرساز باشن و بهتون حسادت بکنن.
و فراموش نکنید که شرایط فعلی که دارید نتیجه کارهای شما هست، نتیجه کارهایی که در گذشته داشتید و اگر در پی تغییر هستید اول باید خودتون رو تغییر بدید، افکارتون رو تغییر بدید و از سستی، از تنبلی دست بردارید. باید تلاش بکنید. مراقب کارهاتون باشید، مراقب افکارتون باشید. به چه موضوعاتی فکر میکنید، چه چیزی در ذهنتون میگذره. سعی بکنید همیشه فکرهای مثبت در ذهنتون باشه، کارهای مثبت رو در پیش بگیرید و با قدرت اندیشه و فکرتون جلو برید تا باعث آرامش خودتون بشید و خدای نکرده سهلنگاریتون یا افکارتون باعث نشه که شما از راه اصلی منحرف بشید و باعث شکست و پشیمونی شما بشه. حافظ میگه اینطوری که شما خودتون رو درگیر کم و زیاد دنیا کردید و زندگی رو به سود و زیانش دارید میبینید، همش یک چرتکه دستتون گرفتید، دو تا چارتا میکنید که کجا به من سود بیشتری میرسه، کجا از نظر مالی منفعت بیشتری بر من داره، کجا ضرر کردم و همیشه درگیر این موضوعات هستید. حافظ میگه بدونید بی شک و بی هیچ تردیدی شما بازنده اید. حتی اگر در رتبه‌های بالایی از نظر مالی، از نظر کسب مقام داشته باشید، باز هم شما برنده نیستید، چون از زندگیتون اونطور که باید استفاده نکردید، لذت نبردید، دل اطرافیانتون رو به دست نیاوردید و کار خیری در زندگیتون انجام ندادید. در واقع همیشه فقط به فکر خودتون بودید. پس سعی بکنید قبل از اینکه وقت از دست بره از زندگیتون لذت ببرید، به اطرافیانتون محبت کنید و همیشه در همه احوال سعی بکنید خیرتون به اطرافیانتون هم برسه و تنها به فکر منافع خودتون نباشید. در بیت دوم که میگه کام بخشی گردون عمر در عوض دارد، جهد کن از دولت داده عیش بستانی، حافظ میگه اگر دنیا تمام مراد و آرزوهای شما رو هم برآورده بکنه، در عوضش عمر شما رو میگیره و ته همه اینها نیستی هست. انسان فناپذیره، از بین میره. پس همونطور که گفته شد این موضوعات رو سعی بکنید همیشه در ذهنتون مرور بکنید و هر کاری که قرار هست انجام بدید به این فکر بکنید که یک روزی این دنیا تموم میشه و ارزش این همه حرص و طمع رو نداره. در بیت هفتم هم که میگه پند عاشقان بشنو و از در طرب بازا، که این همه نمی ارزد شغل عالم فانی. در واقع در این بیت هم میگه نصیحت عاشقان رو گوش بده، به شادی بپرداز که جاه و مقام این جهان زود گذره و ارزش چندانی نداره. از وقتتون به اندازه کافی بهره نمیبرید و بیهوده اون رو تلف میکنید. به فکر آیندهتون نیستید و سعی میکنید همین لحظه حال رو بگذرونید هر طوری که هست. درسته که خوبه بتونید در لحظه زندگی کنید و از لحظه زندگیتون لذت ببرید و استفاده بکنید، اما در کنار همه اینها باید قدری آینده نگر هم باشید و به فکر آیندهتون باشید. در حالی که وقت طلا هست اون رو غنیمت بدونید و سعی بکنید زمان رو از دست ندید. دوستان، حافظ میگه یک سری افراد در اطراف شما هستن که از موضوعات مختلف پیش شما تعریف میکنن از خودشون و سعی دارن که طور دیگه‌ای در واقع خودشون رو جلوه بدن، طوری که حقیقت واقعی اونها نیست و گاهی وقتها از تعریف و تمجیدهایی که از خودشون میکنن شما به فکر فرو میرید و گاهی وقتها احساس سرخوردگی میکنید و فکر میکنید اونها از شما خیلی آدمهای موفق تری هستن، در صورتی که اونها دارن عقده‌های درونیشون رو نشون میدن. و این رو بدونید واقعا افرادی که از درون کامل باشن و افراد
غنی و پخته‌ای باشن هرگز احتیاج به تعریف و تمجید ندارن و رفتار، منش و کارهایی که انجام میدن شخصیت اونها رو تعریف میکنه. پس خیلی ذهنتون رو درگیر تعاریفی که این افراد از خودشون دارن نکنید و راه خودتون رو در پیش بگیرید. حافظ میگه فرصت‌های زیادی داشتید که از دست دادید، اما هنوز هم وقت دارید. سختی‌های راه رو به جون بخرید به خاطر آسایشی که بعد از تحمل این سختی‌ها به دست میارید و بدونید چیزی که در ذهنتون هست شاید در ظاهر ناممکن باشه، ولی در واقع به شرط اینکه تلاش زیادی داشته باشید به خواستتون خواهید رسید. دچار ناراحتی شدید از شرایط فعلیتون، ناراحت هستید، از زندگیتون خیلی رضایتی ندارید و اگر بخواید به زندگی آدم ها نگاه بکنید میبینید که خیلی وقتها در خیلی از مسائل شما موفق بودید، اما با بی‌توجهی، با لجبازی و با ندونم کاریتون خیلی وقتها موقعیتاتون رو از دست دادید و شرایط رو خراب کردید. گاهی وقتها به حرف این و اون گوش میدید، در صورتی که بهتر خودتون تصمیم گیرنده باشید و عاقلانه با عقلتون راه درست رو انتخاب بکنید. چون یکی از نعمت‌هایی که خداوند به انسان هدیه داده قدرته و در واقع فرق بزرگ بین انسان و بقیه مخلوقات هم همینه. قدرت فکر کردن، قدرت اختیار، قدرت تصمیم گیری و قدرت تسلط و مهار کردن. شما میتونید با آگاهی و استفاده از این قدرت اختیارتون، قدرت فکر کردنتون و قدرت تسلط و مهار میتونید اوضاع و شرایط رو در اختیار خودتون بگیرید و با تصمیماتی که میگیرید با استفاده از همین قدرت عقلتون میتونید راه رو برای خودتون هموار بکنید، راه رو برای خودتون روشن بکنید و از شرایط بد خودتون رو آزاد و رها بکنید. در آخر هم دوستانی که نیت احساسی داشتن، حافظ میگه طرف مقابلتون، شریک احساسیتون فردی باهوشه و حرف دل شما رو از اعمال و رفتارتون میفهمه. بین شما کدورتی بوده و به شما فرصت‌های زیادی داده شده، اما علی‌رغم فرصت‌هایی که داشتید از این فرصت خوب استفاده نکردید و در واقع شریک احساسیتون از شما دلخوره. همونطور که گفته شد این شخص از اعمال و رفتار شما خیلی چیزها رو متوجه میشه. شاید شما به زبون بیارید که طرف مقابلتون رو دوست دارید، اما چیزی که مهمه اینه که این دوست داشتن رو در رفتارتون هم به طرف مقابلتون نشون بدید. پس به جای این که به زبون بیارید دوست داشتنتون رو، از این لحظه سعی بکنید در رفتارتون بهش نشون بدید تا قدری این کدورت بین شما کم رنگ بشه و از بین بره. و دوستانی که نیت ازدواج و طلاق داشتم، باید بگم هم ازدواج هم طلاق به زودی براتون اتفاق میفته. دوستانی هم که نیت خرید و فروش داشتم، باید بگم خرید در حال حاضر براتون خیلی سودآوره، اما برای فروش اگر ضرورتی براتون نداره بهتره کمی دست نگه دارید. و نکته‌ای که در آخر داره حافظ بهش اشاره میکنه اینه که شما فردی هستید که عاشق تجملگرایی و رفاه هستید و اگر تلاشتون رو بیشتر بکنید و از رقیبانتون جلو بیفتید، مطمئن باشید که آینده درخشانی در انتظار شما هست. اما قبل از اینکه تجملگرا باشید و به فکر تجمل باشید، بهتره که به فکر آرامشتون باشید. فکر نکنید که همیشه بهترین چیزها رو اگر داشته باشید اون آرامش و آسایش براتون فراهم میشه. سعی کنید که رقباتون رو بشناسید و در راه رسیدن به هدفتون از طعن و کنایه اطرافیانتون و افراد حسود ناراحت و دلخور نباشید. راه درست رو در پیش بگیرید و بدونید موفقیت از آن شما خواهد بود.
دوستان عزیزم، ازتون ممنونم که امروز هم وقتتون رو در اختیار من گذاشتید و با من همراه بودید. همونطور که همیشه بهتون گفتم، یکی از لذت بخشترین کارهایی که من بین کارهای روزمرم انجام میدم اینه که ببینم ویدیوها چند تا ویو خورده، چند نفر به جمع ما اضافه شدن و بهترین قسمت این کار برای من خوندن کامنت های پرمهر و محبت شما عزیزان هست که این انگیزه و این انرژی رو در من ایجاد میکنه که من این مسیر و این راه پرفراز و نشیب رو علیرغم مشغله ها و دغدغه هایی که دارم، چه در محیط کارم و چه در منزل، اما دوست داشته باشم این راه رو با شما عزیزان و در کنار شما عزیزان طی بکنم. خیلیاتون به من لطف دارید، به من محبت دارید، با من در تلگرام در ارتباط هستید، با من صحبت میکنید، درد و دل میکنید. از مسائل و مشکلات خیلیاتون مطلع هستم. همینجا از خداوند بزرگ میخوام گر از مشکلات همه شما عزیزان باز بکنه. از شما هم میخوام برای همه دوستان دعا بکنید. ازتون ممنونم و به خدا میسپارمتون.